الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. یکی از مفاهیم خطا و رایجی که در جامعه وجود داره اون هست که مردم رزق و روزی رو مرتبط میکنن به زرنگی آدما. وقتی که میگن کسی که روزی داره میگن آدم زرنگیه، و اگر کسی میبینن فقیره میگن آدم زرنگی نیست، باید زرنگ بود. وقتی که زرنگی رو هم تعبیر میکنن، کلمه زرنگی خودشون رو به اسم اینکه انسان بتونه چاپلوس باشه، با زبانش دیگران رو فریب بده، میگن که خب حرف زدن که چی نداره، مالیات که نداره حرف بزنی، و چرب زبانی کردن و کالایی رو که ارزشی نداره قالب کردن به دیگران و از نادانی دیگران، از ناآگاهی دیگران، از بیخبری دیگران استفاده کردن. این زرنگیه که وقتی که یک کالای بی ارزشی رو با یک قیمت بالایی به دیگران بفروشی و دیگران رو دور زدن و کلاه سر مردم گذاشتن رو اسمش رو زرنگی میذارن و میبالن به این که فلانی خیلی زرنگه، فلانی اله هست و بالله هست و زرنگه. و این تعبیر که رزق و روزی انسان مرتبط به زرنگی هست و یا به هر چیز دیگری، یک تعبیر خطا و یک فکر مخالف با عقیده صحیح هست. انسان مسلمان نباید این گونه فکر کنه. اولا زرنگی کردن به این معنی نیست. زرنگی کردن یعنی اینکه انسان بتونه تلاش کنه از راه درستش کسب رزق کنه. دوما حتی اگر اسباب رو هم درست انتخاب کرده باشه، رزق به دست خداوند رزاق است. نباید انسان فکر کنه که زرنگی هست، اونم اون زرنگی از اون تعبیری که دارن برای خودشون از زرنگی، و اون این که کسی که حلال و حرام نمیشناسه و از هر راهی برای کسب مال بیشتر و پول بیشتر وارد میشه و هیچ حدودی نمیشناسه و خیلی راحته براش. مهم اینه که ایشون هدفش رسیدن به پول و مال هست، دیگران رو فریب بده، کلاه سر دیگران بذاره و چیزی رو که ارزش نداره در قالب مردم یعنی بقبولانه و اون رو بخرند که خیلی راحت پول پرداخت کنن بابتش، در حالی که ارزشی نداره. این رو اسمشو میذارن زرنگی کردن و اینکه رزق و روزی رو هم به اون مرتبط میکنن. ببینیم که خداوند دقیقاً برعکس این رو میفرماید و میفرماید و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. کسی که تقوا رو پیشه کنه. تقوا پیشه کردن یعنی چی؟ یعنی اینکه حلال و حرام رو بشناسی. تقوا پیشه کردن به این معنی نیست که فعال نباشی، بلکه فعال باش، از همه وسایل درست استفاده کن، ولی کلاه سر دیگران نذار. کالای بی ارزش رو به نرخ زیادی به دیگران قالب نکن و کاری نکن که دیگران فریب حرفت رو بخورند، بلکه واقعا کالایی که به مردم میدی یک کالای درست حسابی و حقیقی باشه. اگه یک اقتصاد دارای یک وضعیت سالمی باشه، اقتصاد یک کشوری سالم باشه، مردمانش کالای حقیقی و خوب رو تولید میکنند، کالای خوب رو به قیمت خوب به مردم میدن و کالای بد رو از بازار کم میکنن و همه تلاش میکنن که یه چیز خوب رو بدن به مردم که مردم رغبت پیدا کنن و اشتیاق پیدا کنن برای خریدن اون و داشتن اون و از اون استفاده کردن. اما در جایی که زرنگی قانون اقتصاد اون کشوره، اونجاست که هر کسی بیشتر مردم رو فریب بده، بیشتر کلاه سر مردم بذاره، بیشتر زبونش چرب باشه و زبان بازی کنه، میره دنبال اینکه مال زیادی رو شاید جمع کنه، ولی اون مال حتما برکت نخواهد داشت و اون مال به نرخ خون دیگران و زندگی دیگران تموم شده. مردمانی که با 100 بدبختی شاید پولی رو به دست میارن، به خاطر چرب زبانی، به خاطر زرنگی که این آقا داره، پولشون رو میدن به یک کالای بیکیفیت و کالای بد و تقلبی و به درد نخور رو، و گاهن هم حتی هیچی دریافت نمیکنن، پولشون رو از دست میدن، کلاه سرشون میره به خاطر اون عبارتی که اینا گفتن، زرنگی و چرب زبانی و اینکه انسان ها باید زرنگ باشه. میگن باید زرنگ باشی، باید زرنگ باشی یعنی باید کلاه سر دیگران بذاری، باید فرصت ها رو از دیگران بقاپی و این رو تعبیر میکنم، در حالی که خداوند میفرماید کسی که تقوا را پیشه کند خداوند برای اون گشایشی از تنگناها ایجاد خواهد کرد و روزی اون رو میرسونه از جایی که خودش هم فکرشو نمیکرده. باید معتقد بود که روزی انسان به دست خداست و ما باید سعی کنیم از راه درست اون رو به دست بیاریم.
و فی السماء رزقکم و ما توعدون، رزق شما در آسمانه. پس کسی که امر خدا رو اطاعت میکنه و نواهی رو ترک میکنه، این میشه تقوا. اطاعت کردن از دستور خداوند فرموده عدالت بورزید، فرموده کالای مردم رو بی ارزش نکنید، کلاه سر دیگران نذارید، قسم ناحق نخورید، اموال مردم رو غصب نکنید، اینا رو فرموده. در تجارت فرموده که باید حتما هر طرف راضی باشن، نمیشه مال دیگری رو به زور یا با کلاهبرداری یا از نادانی اون سوء استفاده کرد. اگه کسی این راه رو پیش بگیره، خداوند گشایشی در رزق و روزی او ایجاد خواهد کرد و رزق و روزیش رو فراوان میکنه. روایت شده است که مردی در زمان پیامبر اکرم علیه السلام جوانی اسیر میشه که مشرکین اون رو اسیر میکنن در جنگ و پدر و مادرش میان خدمت پیامبر اکرم علیه السلام، میگن که دلتنگ بچهشون هستند و پسرشون رو میخوان و پیامبر اکرم به اونها میگه صبر کنند. خیلی نمیگذره که این پسری که اسیر بوده آزاد میشه، برمیگرده و همراه خودش هم مجموعه زیادی گوسفند رو به عنوان غنیمت میاره و داستان اون معروف است که علت اصلیش هم دعا کردنهای زیاده. پدر و مادرش هست و از خداوند خواستن و تقوا را پیشه کردن، خداوند گشایشی برای اون ایجاد میکنه. و خداوند وقتی که در مورد قوم لوط میفرماید و یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیه یرسل السماء علیکم مدرارا و یزیدکم قوة الی قوتکم ولا تتولوا مجرمین. ای کسانی که، ای مردم من، ای قوم من، ای ملت من، استغفار کنید، توبه کنید و به سوی خداوند باز کردید. اگه این کار رو کردید، یرسل السماء علیکم مدرارا، خداوند آسمان رو بر شما میباراند، یعنی ابرها رو میفرسته که بارون بیاد. و یزیدکم قوة الی قوتکم، و خداوند قوت شما رو 2 برابر خواهد کرد. یزیدکم یعنی قوتتون رو زیاده میکنه، بر اونی که دارید بیشتر میکنه. ولی پشت نگردانید، روی نگردانید از دین خداوند در حالی که مجرم هستید. اگه این کارو کنید، خداوند عذاب نازل میکنه. یا در آیه دیگه میفرمود ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. اگر اهل این شهر ایمان بیارن و تقوا را پیشه کنند، خداوند برکت‌های از آسمان و زمین رو برای اونها خواهد فرستاد. فتحنا علیهم، یعنی میگشاییم بر اونها، باز میکنیم بر روی اونها برکت‌های از آسمان و زمین. یعنی خداوند برکت آسمان و برکت زمین رو به اونها میبخشد. پس روزی انسان به دست خداوند است. ولکن کذبوا، اما اون ملت، اون قوم، اون شهر دروغ گفتن، تکذیب کردند. فاخذناهم بما كانوا یکسبون، به خاطر گناهانشون خداوند اونها رو دچار گرانی، دچار قحطی، دچار محنت ها و بلاهای زیادی کرد. پس راه رسیدن به رزق و روزی زرنگی کردن نیست. راه رزق و روزی راه تقواست. تقوا پیشه کنید، تلاش کنید، زحمت بکشید، ولی از راه درستش. معنی تقوا این نیست که شما بخوابید تو خونه، کار نکنید، تلاش نکنید، فقط تو مسجد بشینید. نه، وقت مسجد مشخص، بعد از اون وقت کاره. خداوند فرمود در روز جمعه فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض، وقتی که نماز رو تموم کردید برید در زمین پخش بشید و وابتغوا من فضل الله، و روزیتون رو از خداوند طلب کنید. یعنی چی؟ یعنی بگردید، تلاش کنید و روزیتون رو کسب کنید، نشینید تو مسجد. و اما از جهت دیگه گناه و معصیت هم بله باعث میشه که رزق و روزی از انسان کم بشه. گناه و معصیت باعث میشه که برکت برداشته بشه. اینجایی که خداوند میفرماید و ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة، خداوند مثالی رو میزنه، مثال یک شهری که شهر آرام و امن و مطمئنی بود، هم درش آرامش بود هم امنیت بود. یأتیها رزقها رغدا من کل مکان، رزق و روزیش از هر جای دنیا به سوی این میاد. هر روز تر و تازه رزق و روزی. امروز داریم جاهایی که اینجوری هستن که واقعا یک شهرهایی هستن آمن هستن، در امنیت، در آرامش، در رفاهیت، رزق و روزیشون از همه جای دنیا میاد تازه. گویا این که در یه سرزمینی که یک درخت میوه هم با آسانی سبز نمیشه، همه انواع میوه ها وجود داره، همه انواع خوراک ها وجود داره، لباس های مختلف وجود داره، امکانات مختلف همه وجود داره،
و اما اگر اینها روششون راهشون راه غیر دین رو در پیش بگیرند، خداوند این رو از اونها سلب خواهد کرد. فرمود یأتیها من کل مکان، از هر جای دنیا میاد. بعد فرمود فکفرت بانعم الله، کفران ورزیدند به نعمت خداوند. فاذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. نتیجه این که کفر ورزیدن، کفر نعمت کردند، شکر نعمت رو به جا نیاوردند، یعنی حق این نعمت ها را ادا نکردند و کفر ورزیدند و رفتند دنبال غدر و خیانت و ظلم و ستم به زیردستان و به دیگران، از راه درستش کسب نکردن مال رو، خداوند به اونها لباس گرسنگی و ترس رو چشوند. یعنی به اونها این لباس رو بهشون داد، لباس و عافیت و امنیت و آرامش و اعتمادی که داشتند و وضعیت مطمئن کننده‌ای وجود داشت از لحاظ اقتصادی، تبدیل شد به یه وضعیت ناامنی، به گرسنگی، به قحطی، به نداری، به ترس از دست دادن همه چی. و این یک مثالی خدا می‌فرماید که ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. از هر جای دنیا رزق و روزیش میرسه. وقتی کفر ورزید، خدا اون نعمت رو ازشون سلب کرد. اما تا زمانی که بر راه درست هستن، تا زمانی که کفر نعمت نکردن. وقتی میگیم کفر، به این معنی نیست تنها این که به خدا کفر ورزیدن. بله، به خدا کفر ورزیدن بزرگترین کفر. بعد از اون نعمتی که خدا بهشون داده قدرشون ندونستن، تبدیل شد به وسیله برای ظلم به دیگران، تبدیل شد به وسیله برای تکبر بر دیگران، برای ازدیاد در معصیت، غرق شدن در گناه. کفر در مقابل شکره. وقتی که کسی شکر نعمت نمیکنه، کفر نعمت است. فلما، در این آیه میفرماید فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون. وقتی هم که دیگه دین خدا رو فراموش کردن، خداوند یه مدت بهشون میده، بعد همه رازشون میگیره. فتحنا علیهم ابواب کل شیء، درهای همه خیرها رو بروشون باز کردیم. و وقتی که خیلی خوشحال شدن به این، تکبر ورزیدن، گفتن ما نسل برتریم، ما اله هستیم، ما اینیم، ما اونیم، شروع کردن به مدح کردن نفسشون، به زرنگی خودشون. فراموششون شد که این رو خداوند بهشون داده. می‌فرماید بما اوتوا اخذناهم بغته، چنان ناگهانی خداوند همه این نعمت‌ها را در وقت بسیار کوتاهی به شکل ناگهانی از اونها این نعمت رو سلب کرد که خودشون هم در حیرت فاذا هم مبلسون، دیدن که بله غرق در گناهن و ناامید و مایوس و محزون و اندوهگین شدن. از اون فرحی که درش بودن، شادی که خوشحالی که درش بودن، تبدیل شد به مایوسی و ناامیدی و حزن و اندوه. و خداوند مثالهای زیادی رو زده که چگونه خداوند ملک طاغوت ها و ملک ظالم ها رو ازشون گرفته. کم ترکوا من جنات و عیون و زروع و مقام کریم و نعمت كانوا فیها فاکهین. چقدر اینا در نعمت رو به جا گذاشتند. ترکوا من جنات و عیون، آبهای جاری و باغهای میوه رو به جا گذاشتن، خودشون رفتن، از بین رفتن. و زروع و مقام کریم، کشاورزی های زیاد و مقام های خوش و خوبی که داشتن، جایگاه هایی که داشتن، قصرهایی که داشتن و نعمت هایی که درش لذت می بردن و بودند، به خاطر گناه و معصیتشون خداوند اونها رو ازشون سلب کرد. قاعده این هست لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. این قاعده کلی هست. اگر شکر کنید نعمتتون زیاد میشه، اگر کفر بورزید خداوند نعمت ازتون میگیره. و اینها مثال هایی است برای اینکه بدونید رزق و روزی انسان به زرنگی کردن و فریب دادن دیگران و کلاه سر دیگران گذاشتن و خلاصه از هر در و پیکری وارد شدن برای فریب دادن دیگران نیست.
رزق و روزی واقعی اون رزق و روزی است که انسان راه تقوا رو پیش گیره و از اون راه کسب کنه، حلال رو به جای خود، حرام رو به جای خود ترک کنه، حلال رو به جای خود بخواد و حق هر کسی رو به خودش بده، کالای خوب به مردم بده. خداوندم برکت در اون تجارت میندازه. اما زرنگی کردن، کلاه سر دیگران گذاشتن، از غفلت دیگران استفاده کردن و چرب زبانی رو وسیله‌ای برای این کار قرار دادن، این اصل بدبختی و شکست است. و خداوندم در قرآن کریم فرمود که من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، کسی که روی گردان شود از یاد من یعنی چی؟ یعنی از قانون من، از حلال و حرام، از قرآن کریم روی گردان شود و قبول نکنه به عنوان دستور، بره ربا بیاره، قمار بکنه، خلاصه همه نوع کالاهایی رو بیاره که اون کالاها کالای کاذبی است و فقط از نادانی مردم سوء استفاده کنه یا از هوس مردم سوء استفاده کنه. کسانی که زندگیشون رو روی ترویج مخدرات صرف میکنند و کالایی رو به مردم میدن که فقط بدبخترشون میکنه و هیچ ارزشی براشون نداره. جوانها رو غرق در اعتیاد، جوانها رو غرق در لهو و لعب هایی که هیچ فایده‌ای براشون نداره، بلکه اونها رو هم از بین میبره، هم بیماری رو درشون منتشر میکنه، هم اونها رو به نابودی میکشونه. اینایی که چیزی از این نمیدونن، خدا میفرماید کسی که از قانون من روی گردان شود فإن له معیشة ضنکا، یک معیشت و زندگی بسیار تنگ و سختی برای او خواهد بود در دنیا. و نحشره یوم القیامت اعما، روز قیامت هم به کوری حشر می شود. و این قانون خداونده که راه روزی و رزق به دست آوردن راه حلال است، راه قانون و تقواست، نه اینکه به زرنگی نیست. زرنگی باید در جهت تلاش باشه. بله، خداوند فرمود الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان لیس للانسان الا ما سعی. انسان باید تلاش کنه. اونی که میشینه و میخوابه هیچی گیرش نمیاد. خداوند رزق و روزی رو مرتبط کرده بر تلاش، ولی نه زرنگی که عبارت باشه از چرب زبانی و کلاه سر این گذاشتن و قانون رعایت نکردن و فریب دادن مردم و خلاصه از هر در و پیکری رزق و روزی به دست آوردن. رزق و روزی به دست خداوند است. و فی السماء رزقکم و ما توعدون. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.